درس امروز پ مثل پا پ مثل پا پ مثل سپر پ مثل سپر پ مثل توپ پ مثل توپ پ مثل پارو پ مثل پارو پ مثل آشپز پ مثل آشپز پ مثل سوپ پ مثل سوپ پ مثل پنکه پ مثل پنکه پ مثل کپسول پ مثل کپسول پ مثل لامپ پ مثل لامپ روش صحیح به دست گرفتن قلم. دقت بفرمایید. با طریقه نوشتن حرف پ آشنا می شویم. پ غیر آخر، پ آخر. ترکیب کنیم و بخوانیم. پ با آ پا، پ با ای پی، پ با او پو، پا پی پو.